شبی در کنج میخانه گرفتم تیغ در دستم، بگفتم خالقا یارب تو فکر کردی که من مستم؟ کجایی تو؟ چه هستی تو؟ چه میخواهی تو از قلبم؟ تو فرعون را خدا کردی، چو شیرین راز فرهادش جدا کردی، سپردی تیغ بر ظالم، به مظلومان جفا کردی. مرا از عشق دیرینم سوا کردی، سپس گویی نشو کافر. خدایا گر عزیزت را کسی دیگر به مستی در بغل گیرد، تو آیا همچنان از صبر ایوبت در آن قرآن جاویدت سخن آری؟ تو بی پرده کفر خواهی گفت، نخواهی گفت؟ عجب دنیای بیرحمی عطا کردی. خدایا بی پرده میگویم خطا کردی. کسی در جواب این شعر میگه ندای آسمانی گوش این دل را نوازش کرد که ای اولاد آدم، تو حواست نیست، تو نشنیدی، نفهمیدی، نمیدانی صلاح خویش، که آن دلبر که جانت بود جهانت بود، نه عشقی از تو در دل داشت و نه مهری. رهایش کن. تو گویی من خطا کردم، ولیکن من خطایت را ندیدم، رحمتم بر تو عطا